دقیقه این سوالی که پرسیدن رو کپی کنم توی بورد، اینطوری نمیتونم بخونم که برای تایید آره اوکی، مشکل نداره، میتونید ارسال کنید که من برای تایید اوکی، مشکل نداره. خب موضوع امروز هم در مورد اگه باز سوالی داریم بپرسید، بعد بریم سراغ ارائهات. بچه دیگه سوالی نیست؟ اوکی. بقیه بچه ها صدای منو دارین دیگه؟ اوکی، حل. خب امروز قرار بود در مورد اولین جلسه بعدی در مورد بحث هوش مصنوعی، حالا تعریفش، کاربردهاش بیاد. حالا هر کسی تو هر قسم از این سه تا عنوان میتونست تحقیق کنه بیاد ارائه بده. خب کیا میخوان امروز ارائه بدن؟ بچه توی چت باکس بنویسید بهتره که مثلا میخواین ارائه بدید، من بهتون دسترسی کلی بدم، چون اینطوری دسترسی فقط به دسترسی وایس میتونم بدم وقتی دستتون رو بالا میکنم. آقای اگه اشتباه نمیخونم مبینی، آقای هاشمی، دیگه کس دیگه؟ کس دیگه هم هست بخواد امروز ارائه بده؟ خب آقای طالب علم، جلسه بعد. اوکی. جلسه بعدم حالا آخر کلاس موضوعشو میگم، اما میتونید در مورد هوش مصنوعی هم قاعدتا صحبت کنید. خب حالا شما دو نفر ارائه بدید، اگه بقیه بچه ها دوست داشتن میتونم بعد شما ارائه بدم. خب آقای هاشمی، من میبینم که فایل آماده کردید، بفرمایید. سلام، خسته نباشید، صبح بخیر، سال نو هم مبارک باشه. بفرمایید آقای هاشمی، صداتون هوش هست. مصنوعی هوش مصنوعی اینجا یه سری تعریف ها براش شده، هر کی یه نوع تعریفی براش در نظر گرفته که حالا هوش مصنوعی، هوش ماشینی هم بهش میگن. عامل هوشمند هر دستگاهی است که محیط پیرامون خود را درک میکند و تلاش به اهداف خود دست یابد. این یه نوع تعریفشه. یه نوع تعریفش هم که بهش میگن حالا زبان، حالا سعی در تقلید اعمال شناختی میکنم، زبان یادگیریه. حالا اثر هوش مصنوعی چیه؟ حالا اثر هوش مصنوعی طی مرور زمان کم کم از بین رفته. مثلا خواندن نوشته‌های کاغذ دیگه الان هوش مصنوعی خیلی سنگینی حساب نمیشه، خیلی عادی شده. ولی الان حالا ماشین‌های خودران، حالا توی بازی‌های رایانه‌ای و شبیه سازی فیزیک جنگی، توی پزشکی، از اینجور چیزاست. حالا اهداف هوش مصنوعی چیه؟ یه سری اهداف داره. توانایی استدلال کردن داشته باشه، توانایی برنامه‌ریزی، یادگیری، پردازش زبان طبیعی. میگن که اگر شما یک پرده رو جلوتون میکشن با یه نفر صحبت کردید، اگر نفهمید این رباته، اون موقع هوش مصنوعی به اوج خودش رسیده.
حالا تاریخ هوش مصنوعی از کجا اومده؟ هوش مصنوعی یه سری از قدیم، حالا یه سری رمان‌هایی بودش، رمان‌های مری شلبی، کاپک، حالا بودش که این داستان‌های تخیلی بودش که این خانوم و یک آقای دیگه، حالا یه سری رمان‌های تخیلی می‌نویسن، یه رمان آخرین نفر همه میمیرن و یه نفر باقی میمونه. حالا بر اساس اینا اومدن گفتن هوش مصنوعی و اینا، که حالا آقای آلن تورینگ نظریه ماشین میتوانند هر گونه عمل منطقی را انجام دهد که به این میگن تز چرچ-تورینگ. این تزه که این بالا ببینید، چرچ-تورینگ رو میبینید. حالا که اومدن یه سری دیگه اومدن که هوش مصنوعی شناخته میشه. حالا آقای آلن ماتیسون تورینگ، ایشون هستن که اسمش تورینگ رو یادتون باشه. حالا اختراع کلمه هوش مصنوعی توسط جان مک‌کارتی. جان مک‌کارتی اومد سال 1956 این اسم هوش مصنوعی رو اختصاص دادش. حالا یه سری تو این گروهشون بودن که آلن نول، نمیدونم، هربرت سایمون از دانشگاه کارنیج بودن که دانشگاه کارنیج این محیطشه. حالا دانشگاه MIT یا همون ماساچوست اینم حیات چیزشه، ساختمان اصلیشه، اینم آزمایشگاهشه که اومد این آقا مک‌کارتی هوش مصنوعی رو قرار داد، اومد جایزه تورینگ رو گرفت، جایزه آقای تورینگ رو گرفت. که حالا جایزه تورینگ چیه؟ این جایزه است، خاصی نقره‌ایه. حالا طرف از ACM این جایزه رو میدن. حالا این جایزه چیه؟ چون جایزه نوبل ندارن اونایی که تو علم کامپیوتر هستن، اینو به افتخار آلن تورینگ پدر علم کامپیوتر که به این آقا پدر علم کامپیوتره، به خاطر این میدن. حالا حامیای این جایزه کیان؟ یکی گوگل، یکی اینتله که $1,000,000 این جایزه. حالا زمستان هوش مصنوعی نمیره $1,000,000 برای آژانس تحقیقات دفاعیه، برای حالا دفاعی آمریکاه. اومدش گفتش که روی هوش مصنوعی اومد سرمایه گذاری کنه. دو نفر، یکی این آقا، یکی هربرت سایمون این آقا و ماریون مینسکی این آقا، اومدن گفتن آره تا 20 سال آینده ما میایم هوش مصنوعی انقدر پیشرفتش میدیم و میتونیم خیلی از اون استفاده کنیم. خیلی سرمایه گذاری ها اومدن روی اینها انجام دادن ولی شکست خوردن. برای همین دیگه کسی پیدا نمیشد که، یه شرکتی نبود که روی هوش مصنوعی بیاد سرمایه گذاری کنه. حالا گسترش کاربردهای هوش مصنوعی، حالا سال 1990، این 30 سال پیش تقریبا، تازه استارت پیشرفت شروع شده و حالا تو پزشکی و تو کارهای دیگه و توی محاسبات و علوم آمار و اینجور چیزا اومد مورد استفاده قرار گرفت. بعدش اومد هوش مصنوعی در قرن 21، اومد سال 1997، یعنی تقریبا 27 سال پیش، نه 23 سال پیش، تقریبا 22 سال پیش اومدش. شرکت IBM اومد یه دونه دیپ بلو ساخت، یه دونه دستگاه بزرگ ساخت که برای اولین بار بیاد قهرمان شطرنج دنیا رو بیاد شکست بده، گری کاسپرو اومد اینو شکستش بده. که تو این بازی اینجوری بود، این دستگاه IBM که اومد اینو ساخته به این بزرگی، یک مانیتور داره. حالا این دستگاه چجوریه؟ اومدش، البته بگم، وقتی این بازی کردن دوباره این بازی انجام دادن،
گری کاسپاروف اومد گفتش که شما تقلب کردید، یه بار دیگه بازی کنیم. یه بار دیگه بازی کردن، دوباره باخت. حالا اینه، حالا اون موقع هنوز زبان یادگیری وجود نداشته. چجوری بوده؟ به صورت این بوده که میومده تحلیل میکرده این دستا، ولی یه نفر پشت این مانیتور میشسته کارهای شطرنج انجام میداده. حالا میگفته این کدوم حرکت انجام داد، تو در مقابل این حرکت انجام بدی. اینجوری نبود که حالا یه دوربینی باشه که بگی چیکار کن. حالا اومد اینجوری که زبان یادگیری وجود نبوده، اینجوری بوده که میومده حرکت مقابل نگاه میکرده. خب بهترین حرکتی که میخواستن اون انجام بده رو شناسایی میکرده. اینجوری نبوده که زبان یادگیری داشته باشه اون موقع. نگاه میکرده و حالا در مقابل اون واکنش نشون میداده. و اینکه خب حالا این صداشم بزرگ ببندم که این آقای گری کاسپروفه. اینجوریه این مانیتور رو اگه ببینید این صورته که آزم جلو جاشه. آخر این دستگاه آی بی ام اومد ساخت این دستگاه رو. آره اینجوریه. مثلا این فرد مینویسه چیکار کنه در مقابل اینا. این مانیتورشه که میبینید یه صورت عکس داره. نه اینکه حالا فیلم چیز دیگه ای نداره. آره همین. حالا بعدش سال 2016 اومد گوگل اومد یه دونه دستگاه ساخت. حالا اون یادگیری داشتش. قهرمان 15 دوره چند دوره 18 دوره مسابقات جهانی و اومدش لیسدول. این اومد شکستش داد. با هوش مصنوعی این قابلیت یادگیرنده داشتش و اومدش این کار رو انجام داد. گوگل این کار. بعد هوش مصنوعی چیست؟ حالا یه تعریف هوش مصنوعی شاخه از علوم کامپیوتره به مطالعه عامل‌های هوشمند. خب توانایی تفسیر داده‌های خارجی رو میتونه داشته باشه. مثلا شما در نظر بگیرید الان ماشین وقتی برپا کنش، وقتی میخواد موقع بارون خود به خود کار کنه، اون خودش یه هوش مصنوعی، یا موقعی که حالا وارد تونل میشید چراغ خودش روشن میکنه، اینم یه جور هوش مصنوعی خیلی ضعیفه. حالا مقدمات هوش مصنوعی چیه؟ حالا هوش مصنوعی یه سری الگوریتما داره، یه سری یادگیری ماشین داره. حالا یک کامپیوتر معمولی قادر می‌سازه تا به صورت هوشمندانه به حل مسئله بپردازه. یا یادگیری ماشین همون هوش مصنوعی نیستش. البته یادگیری ماشین بخشی از هوش مصنوعیه. یعنی هوش مصنوعی شامل هوش مصنوعی میشه. حالا شبکه عصبی اگه بخوایم الگوریتممون رو دقت بالاتری داشته باشه، از شبکه عصبی که مثل شبکه عصبی انسان میمونه، از اون استفاده میکنیم. حالا یه یادگیری عمیق داریم. یادگیری عمیق چیه؟ مثل ماشین‌های خودران میمونه یادگیری عمیق. که چجوریه؟ مثلا شما تابلوهای سرعت رو تشخیص میده، جی پی اس داره، ماشینا رو تشخیص میده، فاصله ماشینا رو حفظ میکنه، بین خطوط رانندگی میکنه، سرعت رو درست انجام میده. و اینکه مسیر مثلا بزنید تا خونه بره به صورت میره. حالا این ماشین تسلا، صدای اینو ببندم، ماشین تسلا که نگاه کنید اصلا دستش نه پاش رو گاز رفته نه رو ترمز. مسیری که میخواد مثلا مسافت بین شهری هم براتون راحت انجام میده بدون اینکه دست به فرمون بزنه. نگاه کنید ترمز، حالا چراغ راهنمایی رانندگی هم همه تشخیص میده. سرعتش هم سرعت و حسب قوانین رعایت میکنه. حالا یه دونه فیلم دیگه هم هستش، اونو اینه صداش رو ببندم. حالا مثلا توی میگن امارات اینجوری، حالا نمیدونم راسته یا دروغ، تو امارات اومدن میگن که تاکسی خودران برداشتن گذاشتن، همین مال تسلاه. این تاکسی خودرانش اینجوریه که حالا راننده نداره میبینید. حالا یه زبان ماشین هم داره که با شما صحبت میکنه، میگه کجا میخوای بری، آدرس بهش میگی، دیگه
یا روی لوکیشن ثبت کنیم توی پنجره هستش یا اون قسمت بدید راحت میبرتون دیگه درد سری نداره. خب ارائه منم تموم شد. استاد ارائه من تموم شد. اصلا نباشه هاشمی. نه بچه از دوستم سوال داری؟ اوکی. آیا مبینی شما شروع کن. سلام، روزتون بخیر. خیلی خوب که موضوع ارائه امروزمون در رابطه با آرتیفیکال اینتلیجنس هستن یا همون هوش مصنوعی و اینکه حالا قرار بر این هستش که تعاریف و کاربرداشو و پیاده‌سازی‌هاشو من بگم و همینطور حوزه‌های دیگه‌ای که تو هوش مصنوعی هستش و حالا دیپ لرنینگ ها هستن، ماشین لنگویج ها هستن، شبکه عصبی ها هستن و اینکه الگوریتم ها چه نقشی دارن توی هوش مصنوعی و اینکه در ادامه یک کلیپ هستش حالا در رابطه با هم یادگیری عمیق هستش، جالبه، حالا براتون میذارم و اینکه انواع سطوح هوش مصنوعی هم داریم در ادامه و اینکه حالا کاربردهای مختلف هوش مصنوعی. خب اول از این شروع کنیم که اصلا آرتیفیکال اینتلیجنس ها چیه یا همون هوش مصنوعی. هوش مصنوعی در واقع ماشین‌ها یا رایانه‌ای هستن که سعی میکنن اعمال انسان رو تقلید کنن و مثل اون رو یاد بگیرن، حالا در نتیجه هم مسائل رو میتونن حل کنن. این یه تعریف خلاصه از هوش مصنوعی بود و بعد از اون هم میرسیم به آرتیفیکال اینتلیجنس افکت ها یا همون اثر هوش مصنوعی هستن چیه. خب به مرور هرچی که این کامپیوتر حالا یا ماشین ها هوشمندتر میشن، اعمالی که حالا قبلا انجام میدادن یه هوشمند محسوب نمیشه و اینکه در واقع پژوهشگران به این نتیجه رسیدن که حالا کارهای قبلی که واقعا هم هوشمند نبوده و اینکه این پدیده اثر هوش مصنوعی میکنه و هرگاه که یه فناوری وسط یا هوشمندی کاملا برای ما روتین بشه که اونو ایل نمیدیم یا آرتیفیکال اینتلیجنس، این خلاصه این لغت هستش و اینکه به دنبال اون دسترسی به قابلیت‌های عجیب‌تر هم هستیم که به این شکل داشت که حالا خلاصه با اینه که حالا هر کار روتینوارمون دیگه حالا به اون بهش نمیگیم هوشمند. بعد از اون هم اهداف هوش مصنوعی به چه شکلیه. اهدافش هم اگه بخوام بگم بهتون اولین اهدافش اینه که توانایی استدلال کردن ایجاد درخت دانش به منظور استفاده از دانش قبلی برای حل مسائل جدیده و بعد از اون هم توانایی برنامه‌ریزی و تعیین استراتژی هاست، توانایی یادگیری پردازش زبان طبیعی، درک محیط پیرامونش هستش. این هم اهدافش بود و در ادامه هم توی یه کنفرانس جهانی که ایلان ماسک و جک ما در اون بودن
در رابطه با هوش مصنوعی میگه ایلان ماسک که خیلی از تولید کننده ها یا سازنده های ربات ها یا حالا قطعات کامپیوتری فکر میکنن که مثلا خیلی سطحشون از ربات ها بیشتره، ولی در صورتی که ایلان ماسک میگه اشتباه همچین فکری و اینکه ربات ها خیلی جلوتر از ما هستن و اینکه ایلان ماسک بنیانگذار شرکت نورولینک هستش. توی نورولینک ها حالا به میمون ها تحقیقاتی رو انجام دادن که حالا میتونن با استفاده از خب مبحث بعدیمون Natural Language Processing هست و این ویدیو هم در واقع در رابطه با دیپ لرنینگ هستش که خیلی هم جالب بودش. خب بعد از اون هم Natural Language Processing هستن یا پردازش زبان طبیعی، حالا به اختصار هم NLP هم بهش میگن. یکی از شاخه‌های هوش مصنوعی که به تعاملات بین رایانه و انسان از طریق زبان طبیعی می‌پردازه و هدف نهایی NLP هم اینه که خواندن و رمزگشایی و فهم و درک زبان انسان رو با روشی ارزشمند پیدا کنه و بیشتر روش‌های پردازش زبانی طبیعی برای استخراج و فهم معنای زبان انسانی مبتنی بر تکنیک‌های یادگیری ماشین. بعد از اون هم یادگیری تقویتی یا reinforcement learning ها هستش. نوع یادگیری هوش مصنوعی و انسان بسیار شبیه هم و یکی از راه‌های آموزش به کامپیوتر به شیوه انسانی استفاده از یادگیری تقویتیه. تو این روش هدفی که به رایانه داده میشه اینه که به صورت دقیق تعریف نمیشه و به عنوان مثال به رایانه میگیم که جواب برو پیدا کن یا بهره وری تو ببر بالا. این هم اهداف معینی نیستش و بعد اینکه رایانه به هدفش دست پیدا کنه نتیجه رو در اختیار انسان قرار میده تا بررسی کنه و هوش مصنوعی هم فیدبک رو به از انسان میگیره و خودش رو اصلاح میکنه تا به یه نتیجه بهتری برسه. خب بعد از اون هم سوپروایزد لرنینگ ها هستن و اون سوپروایزد لرنینگ ها یادگیری با ناظر هست. اولیش توی یادگیری با ناظر ما یه سری سوال و جوابایی رو به کامپیوتر میدیم. کامپیوتر هم با استفاده از یه الگوریتم یادگیری ماشین روابط بین خروجی ها رو پیدا میکنه
بعد اینکه سوال جدید به رایانه رو میدیم و اگه ما اون جواب رو ندونیم میاد اون رایانه جواب رو پیش بینی میکنه از قبل. بعد از اون هم یادگیری بدون ناظره یا اون سوپروایزد لرنینگ ها. توی یادگیری بدون ناظر ما دیگه با ورودی خروجی سرکار نداریم و اینکه مقدار زیادی داده رو داریم، بیگ دیتا ها رو داریم که میخوایم الگوی بین این داده ها رو به دست بیاریم. و بعد از اون هم ترانسفر لرنینگ ها هستن یا انتقال یادگیری. فرض کنید که یه مدلی رو ساختیم که به خوبی میتونه وجود خودرو سواری رو توی یه تصویر تشخیص بده. خب آیا این مدل رو میتونیم توی تشخیص وجود تراکتور توی تصویر هم به کار ببریم؟ موضوع انتقال یادگیری دقیقاً چنین مبحثیه. در واقع میخوایم با مدل هایی که ترین کردیم مسائل جدیدی رو حل کنیم. و بعد از اونم تورینگ تست ها هستن یا آزمون تورینگ میشه، همچین چیزی معنیش. تو این تورینگ تست اگه بخوایم خلاصه بگیم، آقای آلان تورینگ تو حالا سال 1954 حالا میمیرن. حالا کاری نداریم این چیزا. دو تا کار انجام میدن ایشون، حالا باعث گستردگی هوش مصنوعی شده. یکی این بوده که کدای نازی ها رو میاد کرک میکنه یا رمزگشایی میکنه و اینکه این کاری که میکنه در نتیجه باعث میشه که کمک میکنه جنگ جهانی دوم ببره و این هم به این شکل. حالا باز من لینک رو براتون میفرستم. بعد از اون هم سطوح هوش مصنوعی داریم که شامل 3 تا سطوح هستن. هوش مصنوعی ضعیف داریم، هوش مصنوعی عمومی داریم و هوش مصنوعی سوپر داریم. تو هوش مصنوعی ضعیف اینه که حالا تا الان بشر به هوش مصنوعی ضعیف دست پیدا کرده. حالا بعد از اونم هدفش اینه که به هوش مصنوعی عمومی دست پیدا کنه و اینکه هوش مصنوعی عمومی هم نوعی از هوش مصنوعی ولی خیلی قدرتمندتره و توانایی تصمیم گیری به صورت مستقل هم داره. و بعد از اون هم هوش مصنوعی سوپر هستش یا سوپر آرتیفیکال اینتلیجنس ها که تو این هوش مصنوعی اونقدر قویه که میتونه بر انسان چیره بشه که حالا این نوع هوش مصنوعی به صورت تئوری هستش. و بعد از اون هم شاخه هوش مصنوعی هستش. شاخه هوش مصنوعی هم زیاد هستش. ماشین لرنینگ ها هستن، دیپ لرنینگ ها هستن، پردازش زبان طبیعی هستن، حالا اینا رو باز توضیح دارم. روباتیک ها هستن، سیستم های متخصص هستن، منطق بازی ها هستن و بعد از اون هم هوش مصنوعی، کاربردهای هوش مصنوعی. حالا کاربردهای خیلی زیادی هم توی حوزه دیگه هستش، تو حوزه پزشکی هست، تو حمل و نقل هست، تو اقتصاد و امور مالی هستش، تو امنیت سایبری هست، توی مارکتینگ ها هستن، توی طراحی ها هستن و اینکه به این شکل بودش موضوع هم. حالا توی یه ویدیو جالب هم دارم توی طراحی.
بعد از اونم حالا شرکت هایی که توی مورد سرویس ارائه میدن، خدماتی که ارائه میدن، حالا ارائه کننده که توی این حوزه اپی هستن توی دنیا، حالا آمازون وب سرویس هستن، بیلکلود هستن و مایکروسافت آژور هستن که حالا یه سری خدمات رو دسترسی هم میدن و اینکه امکانی به کاربر دادن که حالا ترین کنن این حوزه رو، ببینن به چه شکلی هستش. حالا گوگل هم به تازگی یه سرویس جدیدی رو به اسم AutoML ارائه داده که ساخت مدل‌های یادگیری ماشین رو آسون میکنه و با استفاده از این سرویس هم میتونید حالا تنها با درگ اند دراپ کردن بدون هیچ دانش تخصصی به پردازش تصویر بپردازید. خب این حالا از ارائه بنده بودش. حالا در رابطه با هوش مصنوعی صحبت کنیم، چه کاربردهایی داره، چه اهدافی داره و اینکه گفتیم که حالا شما چه حوزه‌ای هستن، چه حوزه‌ای داره، چه حوزه‌ای شاملش میشه و کاربردهاش هم باز در ادامه گفتیم و اینکه شرکت‌هایی که تو این حوزه رو ارائه میدن و اگر هم سوالی هستش بپرسید. مقاله رو بذارم براتون اینکه شد جلو. مرسی، تشکر. اصلا نباشه آقای مبینی عزیز. خب بچه از دوستتون سوال دارین؟ خب نه، من کاری به موضوع امروز ندارم. میخوام بدونم هفته بعد چند نفر میخوان در مورد هوش مصنوعی که امروز بود ارائه بدن. الان اعلام کنید که آیا مایلید به ارائه هستید یا نه. خب آقای یاوری، آقای طالب علم، آقای مهرانپور، کسی دیگه هم میخواد ارائه بده؟ آقای کمالی نسب. خب اوکی. دیتا ساینس بمونه حالا تو جلسه خودش دیگه. یه جلسه ما اختصاص میدیم هوش مصنوعی کلا مبحثش تموم شد به بحث دیتا ساینس و کلا مباحث دیتا ماینینگ و اینا. تو اون جلسه میتونید ارائه بدید. آره. حالا درسته حالا بحث ماشین لرنینگ اینا پیش بیاد میتونیم، چون ماشین لرنینگ برای از الگوریتم‌های دیتا ساینس در استفاده میکنه. اما خب بذارید دیتا ساینس رو که الان می‌خواید در مورد دیتا ساینس صحبت کنید تو اون تایم صحبت کنید. خب چون حالا تعدادتون 4 نفره، من موضوع ماشین لرنینگ اینا رو میذارم برای 2 هفته بعد. یعنی اون بحث یادگیری ماشین، یادگیری عمیق و شبکه‌های عصبی بمونه برای 2 هفته بعد. و یه هفته هم بعد از اون میایم در مورد همین تاثیر هوش مصنوعی و یادگیری ماشین تو بقیه صنعت‌ها میذاریم. یعنی اینکه مثلا میتونید برید کاربردش رو تو پزشکی بیاین ارائه بدین، توی بحث تاریخ، جغرافیا، باستان شناسی، هر چیزی، یا اصلا تو همین بحث گیم، حالا هر چیزی میتونید بیاین ارائه بدین. این مثلا برای 3 هفته بعد از اون که این تموم شد میریم رو بحث دیتا ساینس و داده و حالا تأثیر دیتا ساینس اصلا کلا تو هوش مصنوعی، که بعد دیگه تکلیف این موضوعات رو میبندیم. پس فعلا جلسه بعدم موضوع همین. آره کلا سر جلسه هم میتونید دیگه همون موقع بگید من آمادگی دارم ارائه بدم. حالا میگم موضوع همچنان هوش مصنوعیه، مشکلی نداره. الان امروز دوستاتون ارائه دادن از قبل هماهنگ نکرده بودن، همین الان گفتن که میخوان ارائه بدن. ما موضوع عنوان میکنیم، کل کلاس میتونه بیاد ارائه بده. حالا یه خورده خیلی از بچه اصلا ارائه ندادن تا حالا. تا اونجایی که میدونم مثلا آقای طالب علم 2 بار ارائه داده، آقای هاشمی 3 بار، آقای
مومبینی 4 بار. یه سری از بچه هم حداقل 1 بار ارائه دادن، یعنی فکر کنم 80% کلاس اصلا نمیان تو موضوعات شرکت کنن، بعد آخر ترم برای به مشکل برمیخوره. خب بچه سوالی دارین؟ اوکی. من این تکلیفو که تو سمیات براتون تعریف کردم توی کانالم میذارم که به هر حال اونایی که دسترسی به سمیات ندارن بدونن داستان چیه. البته من میگم 2 روز الا 5 صفحه. حالا من اینطوری گذاشتم به خاطر اینکه بعضیا براشون سخته تو 3 صفحه بیان یه چیزی رو توضیح بدن، باید تعداد صفحه بره بالاتر. همین دیگه، اینا دست خودتون. نیاز به ترجمه نیست، برای شما ترجمه نذاشتم، اما خب برای بچهای لیسانس گذاشتم، برای شما نذاشتم. گفتم که نیاز نیست فعلا، همینطوری حداقل به این صورت کار کنید بهتر. خب سوالی دیگه هم هست؟ باشه، اگه سوالی نیست که خسته نباشید. من مجدد با سال نو بهتون تبریک میگم. انشالله سال خوبی داشته باشید و تا هم با شادی و سلامت باشه براتون. روز خوبی داشته باشین. حالا انشالله تا هفته بعد چهارشنبه 25 فکر کنم بشه. فعلا وقت همگی بخیر.